دکتر راوری اون یکی از اون سوالا رو که راجع به این سوال رو نوشته بودش که در کدام یک از موارد زیر پاراتید انداردرکتومی نسبت به استنت گذاری ارجح می باشد و فکر می‌کنم 87% پاسخ دادن پلاک کاروتید کلسیفه که این درسته و من خودم هم اشتباه پاسخ داده بودم چون من یه لحظه حواسم بود که ارجح نمی باشد. پلاک کاروتید کلسیفه معمولا باید CEA بکنینش. اوکی. calcified carotid plaque جزو ایندیکیشن های انداردرکتومی است. البته سن پایینم اینجا نوشته younger patients تو این تیبل نوشته carotid stents، ولی معمولا سنای بالا رو نسبت به سنای پایین استنت میکنن که حالا اونم جای بحث داره. بسیار عالی. خیلی خوب. حالا سوال دیگری از جلسه قبل دارین یا ما بپردازیم به جلسه امروز؟ اوکی. ببینید جلسه امروز یه مقداریش تکرار مسائلی که در جلسه قبل و جلسه قبلش صحبت کردیم و بعد یه مقدارم مسائل تکنیکال در رابطه با استنتینگ است. من فکر می‌کنم این یکی از چپترهایی که بسیار خوب نوشته شده، غیر از اون قسمتی که راجع به تایپ های استنت نوشته شده که خیلی رفته تو فاز انواع اقسام استنت ها، بقیهش رو بسیار خوب نوشته شده. دکتر صدیقی یکی از اینترونشنالیست های خیلی خیلی خوب دنیا هستش. ما یه مقدار از اینها رو که قبلا تکرار کردیم دیگه تکرار نمی کنیم و که سریع برسیم به قسمت استنتینگ. خیلی خوب. حالا پس بنابراین چپتر امروز انژیوپلاستی و استنتی کراتید استنوز است. چپتر قبلی راجع به CA یعنی کراتید انداردرکتومی کراتید استنوز بود. این چپتر راجع به استنتی و انژیوپلاستی هستش. یه چیزی که اینجا کلیدیه و از استادی سفایر اومده میگه که انژیوپلاستی و استنتینگ یه آپشنی هست برای سیمپتوماتیک carotid artery stenosis with high surgical risk. حالا اتفاقی که افتاده این که در علم امروز خیلی از مراکز چه سیمپتوماتیک چه غیر سیمپتوماتیک و significant stenosis asymptomatic رو هم از نظر فرست لاین تراپی الان استنت میکنن همونطور که میدونید، ولی فعلا اون چیزی که گایدلاین هست در این کتاب این هستش که CEA فرست لاین تراپی این هست مگر اینکه یه سری inclusion slash exclusion criteria داشته باشه که بخوایم این استنت بکنیم. یکی از چیزهایی که اینجا نوشته در قسمت بعدی که نوشته که carotid stenting رو در کیس هایی میکنن که contralateral carotid artery occlusion داشته باشد. همونطور که یادتون میاد ما در جلسه قبلی گفتیم که در خیلی از سنترها دیگه contralateral carotid artery occlusion contraindication CA نیست. برای همین شما وقتی که در خیلی از این چپترهای در این کتاب هم میبینید یک چپتر بعضی کانکلوژنات با چپتر دیگه تفاوت داره. یه مسئله مهمم راجع به کرست هست که کرست اومده استنتینگ رو با انداردرکتومی مقایسه کرده. ما اینو از قبل میدونستیم و نتیجهش هم این هستش که رشته کراتید آرتری استنتینگ نسبت به CA با در مریضای لو ریسک اینفریر نیستش. اوکی، یعنی قابل مقایسه هست و ولی فعلا هنوز CMS که همین مرکز دولتی فدرال درمان هست فعلا استنتینگ رو ایندیکیشنش برای که پیشنت هایی هستش که CA برایشون های ریسک است، ولی در استادی های مختلف که همونطورم که دوباره اینو مرور میکنیم CAS یعنی Carotid Artery Stenting
قابل مقایسه هست با اندارکتومی. خب یه بار دیگه ما این استادیای مهم رو مرور بکنیم. یکی از نست که استادی آمریکایی سیمپتوماتیک کارد استنوز هست. بعد یکی ایکس هست که استادی ای سیمپتوماتیک کیس ها هست. ACST دوباره استادی ای سیمپتوماتیک هست و ECST هم مشابه اروپاییش هست و همه اینا نتیجه که گرفتن این هستش که CEA یه برای primary stroke prevention یه متد اوکی هست که قبلا ما اینو بهش پرداختیم. یه مقدار اینجا پرسپکتیو تاریخی براتون نوشته که میتونید خودتون مرور کنین. یه مقدار هم راجع به انجیوپلاستی براتون مرورش کرده که انجیوپلاستی رو چه کار بکنیم و انجیوپلاستی به 2 دلیل الان به عنوان درمان حساب نمیشه. یکی این که به خاطر وقتی انجیوپلاستی میکنین اسلاجا میاد بیرون و ریسک استروک رو میبره بالا و دوم این که ریسک ریستنوز داره و تقریبا انجیوپلاستی الان دیگه استفاده نمیشه. بعضی وقتا انجیوپلاستی با استنتینگ استفاده میشه که قبلا هم حالا اینجا باش توضیح میدیم، یا قبل از اینکه استنت رو بذارن یا یعنی پری استنتینگ انجیوپلاستی یا بعدش که خوب و بد و ایناش هم ما بهش به زودی میپردازیم. حالا یه استادی دیگه ای که همین سفار که گفته این هستش که حالا استنتینگ و انجیوپلاستی رو با پروتکشن استفاده بکنیم که ریسک استروک رو توش کمتر بکنیم. و وقتی که شما پروتکشن بزنید یعنی دیستال تو جایی که میخواین انجیوپلاستی استنت بکنید یه دونه بالونی بذارید که بالون نه یه حالت مثل چتریه که این خون از توش رد میشه ولی اسلاج از توش رد نمیشه، میشه که اگر اینو استفاده کردیم CES و CA قابل مقایسه هستن. و حتی یه چیز جالبی که نوشته این که در این استادی نوشته significantly lower CAA patients requiring revascularization within 1 year of initial treatment، یعنی که ریسک ریستنوز اونایی که CAA گذاشتن کمتر بوده در 1 سال، البته نه بیشتر. و باز من تکرار میکنم براتون مارک کردم که distal protection device. حالا این استادی اومده یه بار خودش جداگونه دوباره راجع به carotid endarterectomy trial توضیح داده که ما قبلا راجبش مرور کردیم دفعه قبل، ما خیلی کوتاه مرور میکنیم. ببخشید. راجع به symptomatic carotid stenosis راجع به گروه 70 تا 99% صحبت کرده و راجع به گروه 50 تا 69% که اینها رو ما باهاش آشنایی از قبل داریم و نتیجه گرفته که کلاس 1A evidence برای CA برای symptomatic stenosis موجوده که این رو ما میدونیم. نست بیمارهای بالای 80 سال رو و بیمارهایی رو که intracranial carotid stenosis داشتن رو اکسکلود کرده بود و بنابراین نتیجه که نست گرفت که نتیجه خوبی هم هست بدون این نوع بیمار بود، یعنی بیمارهای بالای 80 سال و بیمارهایی که intracranial carotid stenosis داشته باشن که بهش توجه داشته باشن. حالا یه چیزی که ما قبلا هم مرور کردیم که اینجا هم دوباره مرور میکنه میگه که بیمارهای carotid stenosis یه سری لو ریسک هستن یه سری های ریسک هستن. این چیزی که خیلی مهمه ما این رو هم مرور کردیم اینه که کسی که carotid stenosis داره اصولا واسکولوپات هست، واسکولار پاتولوژی داره، پس بنابراین هم carotid stenosis ممکنه داشته باشه هم استنوزیس توی کوروناری استنوزیس داشته باشه هم پریفرال واسکولار دیزیز داشته باشه. به این موضوع باید توجه داشته باشه. حالا دوباره این راجع به ایکس و ACST صحبت کرده که باز ایندیکیشن دارن برای CA برای ایسیمپتوماتیک بیماران و یادتون باشه ما گفتیم همه اینایی که بالای 60% هستن بنفیت دارن، منتها بنفیت CA برای سیمپتوماتیک ها بیشتره تا برای ایسیمپتوماتیک ها و
ولی هر دوشون بنفیت دارن، یعنی ریسک ریداکشن استروک و دث برای هر دوشون موجوده، ولی برای اونایی که سیمپتوماتیک هستن کمتره، برای اونایی که سیمپتوماتیک هستن CA بیشتر بنفیت دارد. یه سری این ارقام هم اینجا دوباره تکرار کرده که مثلا اینجا براتون نوشته برای که ACAS و ACST 5.4%، 5.9% ابسولوت ریسک ریداکشن برای 5 سال داشته، تا 17% برای بیماران سیمپتوماتیک و ارقام هم براتون اینجا نوشته. حالا یه چیزی که مهمه این پایین من براتون مارک کردم اینه که 75% CA ها در ایالات متحده در بیماران ایسیمپتوماتیک است. این موضوع خیلی مهمه که با اینکه اثر نتیجه CA برای ریسک ریداکشنش برای سیمپتوماتیک بیماران سیمپتوماتیک خیلی بیشتره، ولی 75% CA ها برای بیماران ایسیمپتوماتیک است که برای این بیماران ایسیمپتوماتیک بالای 60% هم ریسک ریداکشن دارد، ولی مقدار ریسک ریداکشنش به اندازه ریسک ریداکشن بیماران سیمپتوماتیک نیست. حالا یه سری راجع به چیزایی که ریسک فاکتورها رو میبره بالا ادامه بدین آقای دکتر. اینا یکی CHF، سن بالای 75 سال، post endarterectomy restenosis، ipsilateral intracranial carotid siphon stenosis، intraluminal thrombosis که ما راجبش صحبت کردیم، contralateral carotid occlusion، CA combined با CABG، و دوباره به اینجا تکرار میکنه که باید بدونید که نچرال هیستوری کسی که کاراتید استنوز داره بده، چون واسکولوپات هست، جاهای دیگه‌ش هم ایراد داره. و این مقایسه هم کرده برای که ریسک ایپسیلاترال استروک سالانه 4.3% برای های ریسک گروپ در مقایسه با 0.7% برای لو ریسک گروپ، که شما حسی بکنید که های ریسک گروپ و لو ریسک گروپ تفاوت ریسک ایپسیلاترال استروکشون 4 برابر حداقل، یا ببخشید 6 برابر. و یه چیز مهمی این هستش که یک بلاد پرشر کنترل که اگه حداقل 10 میلیمتر جیوه سیستولیک بلاد پرشر رو بیاریم با این 31% ریلاتیو ریسک ریداکشن میکنه. این قسمت ترایل ها رو میتونید بخونید، ما قبلا راجع به زیاد صحبت کردیم دیگه، من دوباره تکرار نمی کنیم. یه چیزی که مهمه توی اگه یادتون باشه، ما وقتی که ریسک میگفتیم پری آپراتیو ریسک CA و CAS شبیه اندازه همه، ولی اونی که برای CA هست معمولا MI مسئله اصلیشه، اونی که برای ریسک CAS معمولا استروک هست. ولی این حالا ریسک رو با امبولیک پروتکشن دیوایس ها میتونیم حلش بکنیم. حالا یه سریشون دیستال هستن، یه سریشون پروکسیمال که حالا بهشون بعدا میپردازیم. حالا در استادی کرست که در استادی کرست که اندارکتریوم رو با استنت مقایسه میکرد، تعداد کیس ها به اندازه‌ای بود که شما بتونید کس رو با CA کامپیر بکنید. پس یادتون باشه نست برای سیمپتوماتیک تریتمنت سیمپتوماتیک کاراتید استنوز هست. کرست مقایسه کرده کس رو با CA برای کاراتید استنوزیس. حالا من این موضوع کرست رو دوباره براتون مارک کردم که این کرست رو فراموش نکنید، چون داره کس رو با CA مقایسه میکنه. میگه که در 30 روز دوروبر جراحی پری آپراتیو یا پری پروسیجر پیریود، میگه که تعداد استروک هایی که
دیده شد در کیسای کس بیشتر از کیسای CA بود. 4.1% در مقایسه با 2.3%، یعنی تقریبا دوبلش هستش. از طرف دیگه کیسایی که CA کردن MI بیشتری داشتن که 2 برابر 2.3% در مقایسه با 1.1 چیزی که ما قبلا راجعش هم صحبت کردیم. ولی جمع که میکنی اینا با هم دیگه قابل مقایسه، که قبلا ما اینو میدونستیم که ریسکاشون با هم قابل مقایسه، یکی 5.2%، یکی 4.5%، ولی پروفایل ریسکای CA و ریسک کسب با هم فرق داره. من اینا باز یه تکراری که من اینو ادامه میدم که قشنگ براتون جا بیفته که دوتاشون ریسکاشون با هم تقریبا برابره، ولی پروفایل چه ریسکی هست با هم فرق داره. مال کس استروک هست، مال که حالا با امبولیک پروتکشن دیوایس کمتر میشه، مال CA سکته قلبی هست که با کنترل کردن اینکه فشار خون زیاد نیاد پایین یا اینکه لوکال بکنید کمتر میشه. یه مسئله مهم این پلاک آلسریشنه که شما بهش توجه داشته باشین که پلاک آلسریشن ریسک پروسیجر رو میبره بالا. پس بنابراین ما بعضی وقتا میخوایم سوال بکنیم که آقا چرا باید بعضی وقتا به غیر از انجیو CTA یا MRI بکنیم که پلاک آلسریشن رو هم ببینیم. حالا MRI چرا باید بکنیم؟ هم پلاک آلسریشن رو ببینیم، هم این وضعیت مایکرو استروکای داخل مغز رو که قبلا انجام شده ببینیم که چقدر این پلاک اکتیو بوده. حالا یه مقدارم راجع به سن و ریسک استروک صحبت بکنیم. اینجا اومده و یه مقدارم به فرم اسمش چیه، آرچ کراتید، میگه که مدل های تیپ 2 و 3 آرچ کراتید ریسک بیشتری دارن در سنین بالا و بعد حالا اومده اینا رو تقسیم کرده، گفته ایج مهمتره یا قیافه آرچ، و اینجا میگه که حتی بدون توجه به سن آرچ قیافه آرچ تیپ 2 و 3 بدتره. حالا بنده سوالم از شما این هستش که تایپ 2 و 3 فرقش با تایپ 1 چیه؟ بنویسیم برام. دکتر علی عرفانی. آقای دکتر علی عرفانی بفرمایید که تایپ 2 و 3 فرقش با تایپ 1 ایورتیک آرچ چیه؟ استاد سلام عرض میکنم، دست شما در نکنه بابت کلاس خیلی خوبی که میذارید. سلام خدمت همه همکارام. استاد فکر میکنم این left side aortic arch و right side aortic arch این تایپاشو منظور از این داره میگه، مثل دبل aortic arch و cervical aortic arch. منتها اینکه کدومش تایپ 2 و 3 حقیقتا حضور ذهن ندارم، ولی فکر میکنم سمت راست و سمت چپ و در واقع اون سرویکال آرچ و اون مدلی که دبل هستش جزء در واقع تقسیم بندی هاشه. خب نظر دکترهای دیگه، من یه نفر دیگر ازشون سوال بکنم. آقای دکتر امین سلیمانی بفرمایید نظر شما چیه؟ خب آقای دکتر راستابی، فکر می‌کنم این عکسی که گوشتین اون حرف ما رو نمیرسونه. ببینید این عکس، تفاوت اینها این هستش که اینا همش راجع به تایپ 2 و 3 مسئله اصلی تیک آف اینامینیت آرتری هست، یعنی همون براکیوسفالیک ترانک که از طرف راست میاد و در این تیپا تیک آفشون پایین تر از بالای آرچه، یعنی اصلا تقسیم بندی اینها بین تیپ 1 و 2 و 3 به این ترتیب هستش که تیک آف اینامینیت آرتری با خطی که بالای آرچ آورتا، یعنی سوپریور بالاترین خط آرچ آورتا هست، این تیک آفش یه جاست، بنابراین ورود به رگ رو آسون میکنه. اوکی، تایپ 2 این تیک آف پایین تره و اینکه ورود به رگ رو آسون میکنه و تایپ 3 خیلی پایین تره. حالا فرق تایپ 2 و 3 این هستش که اندازه این تایپ به اندازه قطر رگ کامن کراتید هستش. اوکی، این میشه تایپ 2 و 3.
هر چقدر که این درجهش بالاتر باشه، فاصله بین تیک آف اینامینیت آرتری یعنی طرف راست نسبت به بالای آرچ آفرین این پایین تره، چون پایین تره وقتی شما خواهد وارد این بشی براتون سخت‌تر میشه. آفرین، بسیار عالی. پس برگردیم به متن کتاب. خیلی خب، پس بنابراین میگه که اگه این تیک آفش پایین تر باشه فقط به چیز تکنیکال دیگه، شما نمیتونی قشنگ وارد این چیز. پس همین وقتی شما به این آنژیو فکر میکنید، حالا ما یه جلسه قراره بذاریم در پایان همه این چپترها که فقط آنژیو رو مورد قشنگ همه چی راجعش یاد بگیریم. شما باید به آنژیو و مدلی که اینترونشنالیست میخواد وارد رگا بشه توجه بکنید و اون خیلی مهمه. و این موضوعی که تایپ 2 و 3 رو، این موضوع رو به شما میرسونه که وقتی مدل ورودتون سخت باشه کارتون هم مشکل تر میشه و کامپلیکیشن ریسک میره بالا. خلاصه اینم از این. من یه مقدار بعضی از این استادیا رو دوباره براتون مارک کردم که یه مقدار ریفرشمنت بشه براتون. مثلا ACT هست asymptomatic carotid stenosis stenting versus endarterectomy، یعنی CREST برای سیمپتوماتیک بود، ACT برای asymptomatic بود که مقایسه میکنه استنتینگ رو با endarterectomy که حالا تعداد مریضان رو برای توضیح داده یه بار دیگه اینجا که ما این رو باز میدونیم. و بعد گفته که CAS نسبت به CA قابل مقایسه هستش. به هر حال نتیجه‌ای که میگیریم در های ریسکا CAS برای ریکامند میشه برای های ریسکا، ولی در لو ریسک هم قابل مقایسه است. فعلا مدیکر و اون سنترال مدیکر و مدیکید سرویسز فعلا CAS رو برای ریمبرسمنت، یعنی پول دادن برای بیمه پرداخت کردن رو برای های ریسکای بیماری های ریسک استنوز میذاره، در صورتی که ما در خیلی کشورها الان استنتینگ رو به عنوان پرایمری استفاده میشه، ولی فعلا در این کتاب CA آپشن اول هست مگر اینکه های ریسک باشد و اون های ریسک سن بالا CHF. حالا مثلا کانترالترال اوکلوژن رو از یه طرف این استادی میگه یه دونه ایندیکیشن هست، از یه طرف چپتر قبلی میگه ایندیکیشن نیست و بدین ترتیب. ادامه داستان. یه چیزی هم که من اینجا مهمه که الان داره خیلی مهمتر میشه که من به طور کوتاه بهتون عرض کردم راجع به شما پری آپ ام آر آی که میکنید که ببینید جاهای تغییرات کوچیکی در وایت ماتر و گری ماتر هست. به خاطر همین داستان است که ایسیمپتوماتیک کرادیستنوزا شاید در علم مدرن امروز واقعا ایسیمپتوماتیک نباشد. ما سیمپتوم رو به عنوان پامروسیس فوگکس و ایپسیلارال نمیدونم سپیچ و نمیدونم ضعف دست و صورت و دهان و پا نگاه میکنیم، ولی خب کاگنیتیو فانکشن هم این مهمه که ما همونطور که داریم به دنیای مدرن وارد میشیم کاگنیتیو فانکشن برای ما مهمه، به این توجه داشته باشید. یه مقدار هم شنیده باشید راجع به این گور کرودید استنت که ابریویشنش GCS هست، ولی با GCS معمولی قاطی نشه، که توی این هپارین داره که از خودش هپارین ساطع میکنه. من خواهم ازش راجع به این شنیده باشیم. ادامه بدیم. خب ببینید این عکسی که براتون گذاشتم یه چیزیه که باید راجبش بدونید. این سیستم پروکسیمال، شما معمولا این دیستال نوروپروتکشن دیوایس رو میذارید، این پروکسیمال است. پروکسیمال کاری که میکنه اینه که در حقیقت فلو ریورسال میکنه. این بایپاس که شما فلو ریورسال میکنید این هم یه کاری میکنه که خون از به جایی که دیستال به طرف مغز بره پروکسیمال بیاد، میتونید فمورال وین حرکت بکنه که این سلاج ها به مغز نرن بلکه از کراتید برن تو فمورال وین و در ریه اینها کلیر بشن. این کار رو اسمشو گذاشتن انراوت و یادتون باشه این واژه انراوت رو فراموش نکنید. ادامه بدید. یک مسئله دیگه که بهش توجه داشته باشیم تندن استنوسیس است. تندن استنوسیس یعنی در یه فاصله خیلی بلند این قلپی این اسمش چیه اینی که میگیرن دعا میکنیم تسبیح، اون شکلی قلپی یعنی تندن استنوسیس است و اینها خب شاید چون نه سر و ته به اون صورت نداره
به درد کراتید استنوز برای CBC نمیخوره. داستان انرات هم که اینجا براتون مارک کردم بهتون توضیح دادم. استروک ریت که توی یکی از این استادی حساب کردن 1.4% که نسبتاً پایینه. ادامه. قسمت‌های های ریسک که تو این تیبل میتونید بخونید دوباره. حالا میگه ایندیکیشن برای انژیوپلاستی استنتینگ تفاوتی با اون چیزی که ما قبلا داریم نداره دیگه. ببینید میگه که کاروتید آرتری استنتینگ برای کاراتید استنوزی است که بالای 70% باشه و های ریسک باشد. همونطور که شما میدونید ما این قسمت 70% رو در حال تغییره، یعنی که ما در 60% هم این رو استفاده کردیم، در سیمپتوماتیک در 50% هم استفاده میشه، در ایسیمپتوماتیک در 60% هم استفاده میشه و یه مقدار این چپترهای مختلف این ارقام رو با متغیر میگن. چیزی که مهمه اینه که ما همینطور که داریم میگذاریم چون داریم با اینها آشنا میشیم ایندیکیشن ما بزرگتر میشه و با اینها رو برای سنوس‌های کمتر هم استفاده میکنیم. دوباره مسئله های ریسک که براتون نوشته significant cardiac disease, severe pulmonary disease, contralateral carotid artery occlusion که البته ما بازم عرض کردم این کار رو با CA هم میتونیم انجام بدیم. contralateral laryngeal nerve palsy، مثلا یه دونه ACDF کردی این برای خراب کردی، اون طرف خراب کردی، این طرف باید مواظب باشید و به جایی که اون وقت CA بکنید استنتش بکنید که تو دایسکشنتون به laryngeal nerve و recurrent laryngeal nerve صدمه نزنید. previous radical neck surgery, radiation و recurrent stenosis و سن بالای 80. دوباره ما تکرار میکنیم اون چیزهایی که اگر ازتون سوال کردن چه فاکتورهایی باعث مریض رو های ریسک میکنه بجز شما میگین، اما مثلا 4 تا میذاره، میگه مثلا سن 65، contralateral stenosis، contralateral laryngeal nerve palsy و مثلا neck radiation، اون که زیر 80 میشه پاسخ سوالت. ادامه داستان. اون تیبل میتونید ملاحظه بکنه خودتون. حالا یه چیزی که مهمه اینه که هم انژیوپلاستی و استنتینگ میتونن اینتیمال اینجری تولید بکنن، هم به شما دایسکشن بدن، هم به شما ترومبوز بدن و برای همینم شما مریض رو باید قبلش با انتی پلیتلت و انتی کوآگولانت تراپی تریت بکنید، پری تریتمنت بکنید که میدونید. در مورد دوال انتی پلیتلت رژیمن که میدونید یا بهشون اینجا براتون توضیح داده که 2 تا راه داره. معمولا یا اینکه از قبل مدت قبلشون 325 میلی گرم آسپرین بدیم و یا کلوپلاویکس یا گروه های دیگه ای حداقل 3 روز، یا اینکه یه لودینگ دوز بزرگ پلاویکس بهشون بدید همون روز صبح، روز اینترونشن برای این کار. حالا یه چیزی که من نمیدونم چقدر تو ایران توش استفاده میکنه ولی استاندارد شده در ایالات متحده، تستای همین وریفای نا هست که مقدار بلوکه شدن پلیتلت رو با استفاده از ASA و پلاویکس نشون میده و این الان تقریبا استاندارد شده. حالا من نمیدونم شما چقدر تو ایرانی رو استفاده میکنید. و در موقع پروسیجر هم که یه دونه اینتراوینوس بلوستوز هپارین میدین، معمولا 50 یونیت بر کیلوگرم هستش. این آدمی که 70 کیلو است 3500 یونیت یا تا 4000 تا بهش میدن و APP هم باید بیاریم بالا تا 250-300 ثانیه تا اینکه پروسیجر شما تموم بشه. پس بنابراین یه کامبینیشنی از انتی پلیتلت و انتی کوآگولانت. ادامه. وقتی که کارمون تموم شد، هپارین اینفیوژن تمام میشه، بیمار معمولا سدیت میکنیم که بتونم قابل تست باشه برای نورولوژیکال اسسمنت. سی تی و ام آر آی انجیو رو انجام میدیم برای اینکه ایورتیک آرچ رو چک بکنیم، آرتریوسکلروتیک پلاک رو چک بکنیم، هم تو ایورتا هم تو کراتید، اندازش، طولش، قیافش، السریشن، کلسیفیکیشن و
یه مسئله هستش توی این وقتی استنت میذارین میتونید شما انگولیشن پیدا بکنه، استتایی که مقدار فرمترن، حالا راجبش توضیح میدیم، اونها انگولیشن ریسک انگولیشنش بالاتره، حالا به خوب و بدش براتون توضیح میدیم، تایپ های مختلف هم براتون توضیح میدیم. کانسنتریک کلسیفیکیشن هم بهتون توجه داشته باشین، یه چیز خیلی مهمیه و به این توجه داشته باشید. ادامه داستان. خب بعد میگه که کجا ما این امبولیک پروتکشن دیوایس رو بذاریم. معمولا اگه دیستال بخوایم بذاریم، یعنی ان راوت سیستم استفاده نکنیم، باید جاشو از قبل حساب بکنیم که پس بعد موقعی که میخواین پری پلنینگ بکنین، ایورتیک آرچ رو چک میکنید، خود پلک رو نگاه میکنید، آلتریشن رو نگاه میکنید، کلسیفیکیشنش رو نگاه میکنید، طولش رو نگاه میکنید، میبینید کانسنتریک هست یا نیست، و بعد محلی که قراره اون دیستال پروتکشن دیوایس بذارین نگاه میکنید. وقتی که میخواین رو باز کنین، چون نزدیک بالب هست، به شما ممکنه به شما برادیکاردیا بده و هایپوتنشن، و میتونید شما از اتروپین استفاده بکنید. فقط توجه داشته باشید اتروفین برادیکاردیا رو درست میکنه ولی هایپوتنشن رو درست نمیکنه. واسه همین گلوکوپایرولت میتونید مصرف بکنید یا سیمپاتیکو میمتیک مثل اپینفرین، نورپینفرین و دوپامین رو بدین. داستان ادامه داستان. یه مقدار دپوزیشن استنتو براتون گفته. یکی از چیزهای مهم این هستش که اگه دقت بکنین، رفته اول اون گاید کاتتر رو میذاره تو ECA که یه حالت استابیلیتی بهتون بده، همه سیستم استیبل میشه. این به خاطر یه چیز فنیه که این کارو میکنه. بعد شما باید از داخل استنوزیس تا دیستالش برید و اون دیستال پروتکشن دیوایس رو بذارید. حالا داستانی که اگر نتونستین چیکار باید بکنین، راههای مختلف داره. بعضی وقتا باید یه آنژیوپلاستی کوچیکی بدین و از توش رد کنیم. اما اقسام تکنیکال رو براتون اینجا نوشته. بعد از اینکه دیستال پروتکشن دیوایس رو گذاشتین، بعد استنت رو می‌خوایم بذارین، باز دوباره استنتی که می‌خوایم بذارین یا قبلش میتونین دایلیت بکنین یا بعدش که استنت رو گذاشتین، و پروز اند کانز هم اینجا براتون توضیح میده. و تمام داستان شما برای چند چیزه. یکی این که تا اونجایی که میتونید سلاج نداشته باشید که بهتون استروک بده، و یکی این که دایسکشن نگیرید، یکی این که ترومبوز نگیرید، و یکی هم این که مقدار زیادی تون پاراسیمپاتیک نگیرید. ادامه بدید. این همین راجع به این داستان سوز که اگه نتونستیم ازش رد شیم باید چی کار بکنیم. میگه که انژیوپلاستی بکنیم، ولی چیزی که مهمه اینه که انژیوپلاستی باید زیاد فشار بهش نیاد که همه این سلاجا بهتره، که برای میگه که undersized balloon، یعنی بالون استفاده بکنید که استاندارد برای انژیوپلاستی اون استفاده نمی‌کنه، که فقط یه ذره اینو باز کنید، چون همه بالونا شما نمیتونید قشنگ کنترل اندازه باز شدنشو بکنید. وقتی بازش کردید تا آخر باز میشن، اگه زیاد باز بشه اذیتتون میکنه. و اینجایی که بهتون میگه یه چیز خیلی مهمه، من براتون مارک کردم، میگه we avoid pre-dilation whenever possible. میگه قبل از اینکه استنتو بذاریم و اینها و اون دیستال پروتکشن دیوایس رو بذاریم، ما سعی میکنیم این کار نکنیم. دلیلش هم مشخصه، به خاطر اینکه این اسلاجایی که از انژیوپلاستی به وجود میاد ممکنه بهتون استروک بده. حالا یه مقدار راجع به پری اند پست استنتینگ دایلیشن یعنی انژیوپلاستی صحبت کرده. میتونه که من جلوتر و در کیس هایی که حالا نتیجه گیری میکنیم که شما مجبوری که یه ذره انژیوپلاستی بکنی چون نمیتونی دیستال پروتکشن دیوایس بذاری، پس چیکار باید بکنی؟ باید پروکسیمال پروتکشن دیوایس بکنی که اون چجوریه؟ همین سیستم آن روته که شما فلو ریورسال میکنین که خون برگرده بره و خون با خودش اسلاج رو نبره بالا. یه مقدار راجع به کریتیکال برای it's critical to have a stent long enough to cover the entire lesion. خب این طبیعیه، باید یه استنتی بذارید که کل اونجا که استنوزیس هست تمام استنوزیس رو کاور بکنه، که طبیعیه. بعضی وقتا هم بغل اون یه اسپریشن کاتتر میذارید که این سلاجا رو ببره بیرون. و بعد حالا راجع به پری اند پست استنتینگ انژیوپلاستی با دیتیل جلوتر صحبت خواهیم کرد. خب یه چیز کلیدی که شما باید یاد بگیری بهش میگن tines. Tines refer to the size of each individual hole to the stent.
و میگه که اگه تعداد تاینزتون زیادتر باشه خب یعنی سوراخاتون کوچولوتره دیگه. حالا میگه که stents are either nickel titanium or cobalt chrome alloy. حالا شما دو نوع دارید، یا اوپن سل دارید یا کلوز سل. میگه که کلوز سل زودتر استریتن میکنن بعد از اینکه اینو میذاری، و این کلوز سل ها چون ریز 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 هستن، این پلک وقتی که استنت گوشین داخل این استنوز و این باز کرد، چون این سوراخ ریز ریز هستن به این آسونی اسلاجه از داخل اون سوراخ ها نمیاد داخل. اوکی؟ و معمولا این برای سیمپتوماتیک لیژنا بهتره، ولی چون اینا تعداد سوراخشون زیاده کمی سفت‌تر و ریجیدتر هستن، و چون این ریجیدتر هستن این جایی که اگه کرو داشته باشه اینجوری فرمو خوب بهتون در نمیاره. پس بنابراین که تعداد سوراخ‌ها زیادتر بود این میشه کلوز سل. اگه کلوز سل باشه ریسک این که این تیکه های استنوز از وسط این سوراخ‌ها بزنه بیرون کمتره، ولی بعدیش اینه که استیف هستن. حالا بریم جلوتر. حالا اوپن سل خب تعداد سوراخ‌هاش کمتره، برای سوراخ‌هاش بزرگتره و نرمتره، برای جای کروی بهتره، ولی بدبختی که داره اینه که اگه اینو بازش بکنین بعضی وقتا عین این که این پنیر دیدین که شما از این با این پنیر رو می‌خواید اینجوری بکنین، اینجوری ریز ریز می‌ذاره بیرون، رو پیتزا می‌ریزین، وقتی اینو بازش می‌کنین این تیکه‌های استنوسیس وسط میزنه بیرون. به این اصطلاح میگن چیز گریدینگ. چیز گریدینگ یادتون باشه بهش میگن چیز گریدینگ افکت. خوبه بعدی دو تا رو داره بهتون میگه. و خب این چیز گریدینگ بیاد بعد از اینکه استنو شما گذاشتین باید این توش این چیزا میاد، این تیکه های اسلاجا میاد. حالا برای اینکه از این جلوگیری بکنیم چند تا راه دارید؟ پاسخ منو بدید. اگر پاسخ رو نمیدید بنده از شما سوال میکنم. خانم دکتر زهره اصفهانی، خانم دکتر زهره اصفهانی، چند تا راه داریم که اسلاجایی رو که وقتی که شما استنت گذاشتین از کارتستنوز میاد ما اینو بیاریمش بیرون، یعنی در حقیقت به مغز نرسه و باعث استروک نشه. خب آقای دکتر میزم برزگر فرمودن یک چت تعبیه کنیم. بسیار عالی. یکی از راه‌هاست اینه که دیستال پروتکشن دیوایس. دیگه چی؟ خانم دکتر زهره اصفهانی گفتن همون پروتکشن پروکسیمال و دیستال، دو تاشو گفتن پروکسیمال اسمش ان راوت، و سومی چی؟ اگه به هر دلیل دو تا رو نتونستیم داشته باشیم سومی چیه؟ یه لوله بغل کوچیک بغلش میذاریم، مایکرو کاتتر اینو درینش میکنیم که خون از بغل اون بیاد بیرون. اگه به هر دلیلی هیچ کدوم دو تا رو نتونستیم داشته باشیم تا اونجا که میتونیم اسلاج بیاد بیرون. بسیار عالی. خب دوباره تکرار کرده که این کارهایی که میکنیم که پروتکشن دیوایس میذاریم ریسک کمتر میکنه و مقایسه کرده 49% ورسس 67% برای DW چنج پرو MRI. ادامه داستان. اینجا میگه در کیس هایی که دیستال پروتکشن ایمبولیک پروتکشن is difficult یا کج یا تورچس هست یا سیویر استنوز هست proximal protection device may be used. همون انرات ما راجبش صحبت کردیم. چیکار میکنه؟ کراتید رو فلو ریورسال میکنه، خون رو از اونجا برمی‌داره میذاره تو فمورال وین و این راهش هستش که در حقیقت یعنی فلو ارست یا ریورسال فلو میکنه. اینجا هم یه داستان دیگه راجع به فلو ارست نوشته که میگه که بعضی وقتا یه بالون میذارید اصلا که هیچ نوع خونی حرکت نکنه و بعد اونها رو ریز ریز همه رو میکشید بیرون که در فیگر 415 بهش اشاره شده. ادامه داستان. فلو ارست در حقیقت یه دونه بالون گذاشته که خون نره بالا. اگه دقت بکنید مسئله خیلی مهم، ببینید یه بالون بزرگتر تو CCA تو کامان کراتید طرف چپ، یه بالون کوچکتر هم تو ECA هستش. چون اگر شما فقط رو CCA بذارید خون رتروگرید از ECA میاد و میره بالا به طرف ICA. پس بنابراین اگه میخواین این کارو بکنید باید دو تا رگ رو ببندید. خب حالا ادامه داستان راجع به حالا اومده یه استادی به نام پروفی اومده دیستال امبولیک پروتکشن با پروکسیمال پروتکشن مقایسه کرده. بعد
میگه که ریسک استروک کمتره تو پروکسیمال پروتکشن و اینجا مقایسه کرده 87 ورسس 45 و خب این جالبه که بدونیم. دوباره راجع به پروکسیمال هست که انرات فلو ریورسال میکنه. اوکی، ادامه بدید که ما راجعش قبلا صحبت که من چندین بار این راجع صحبت میکنه، ما هم صحبت میکنیم که مقدار یاد بگیرید. IVUS intravenous ultrasound میتونید استفادهش بکنید که در اون از چیزهای مختلف رو ببینید. از مهمترینش اینترالومینال ترومبوسیس هستش. اینترالومینال ترومبوسیس ریسک خیلی بالایی برای استروک ایجاد میکنه. حالا بعد از این کارمان تمام شد، هایدریشن یادتون نره، خیلی مهمه که کلیه‌ها از بین نرن و برای کسایی که ریسک کلیه دارن که میتونید یورین آلکالایز بکنید و این بهتون توضیح داده که شما نفروپاتی نگیرید. 24 ساعت هایدریشن. راجع به مسائل برادیکاردیا هم که بهتون گفتیم میتونید گلوکوپارید استفاده بکنید. اگر هایپوتنشن داشتین اون با اتروپین پاسخ نمیده، اتروپین فقط هارت ریت رو تغییر میده. میتونید از سیمپاتیکو میمتیک استفاده بکنید. مسئله خیلی مهم کورلیشن و اسوسییشن کرونیک آرتری استنوزیس و کوروناری آرتری استنوزیس هست که توجه داشته باشیم فشار خون زیاد باید پایین بیمار ممکنه سکته قلبی بکنه. بعد از اینکه شما خون به مغز میرسه، شما میتونید cerebral hyperperfusion syndrome داشته باشید و اگه خیلی بدتر بشه میشه breakthrough hyperperfusion hemorrhage داشته باشین. بنابراین نورموتنشن رو باید داشته باشیم، هم مریض هایدریت باشه هم نورموتنشن داشته باشه. اگر کلوزر دیوایس روی گروین یا جای استفاده نکردید باید دقت بکنید که بیمار زیاد هایپوکواگولابل یعنی APTش زیاد بالا، APT بالا نباشه و اینجا نوشه زیر 150 سکند باشه، 105 ثانیه باشه. معمولا حدود 23 ساعت بعد اگه همه فاکتوراش خوب باشه دیسچارج میشه. 6 هفته، 3 ماه، 6 ماه و 1 سال هم شما فالوآپ دارید. با انتی پلیتلت چی کار بکنیم؟ دوال انتی پلیتلت تراپی اولا 1 سال بودش، الان شده 3 ماه 12 هفته و بعد از اونم مونوتراپی آسپرین برای کل زندگی. حالا دورابیلیتی. خب حالا ما یک دورابیلیتی مهمش اینه که ریستنوز دارد یا ندارد. میگه که ریسک ریستنوزی که حداقل 80% باشد 5% هستش، اینجا براتون نوشته. اوکی، و این رو مثلا بعد استادیای مختلف نوشته، مثلا در 3 سال فالوآپ در سفایر 4% بوده و این پایین هم نوشته these rates compare favorably with the 0.7% to 7.9% reported risk of restenosis after CA. یعنی در استادیای مختلف از 0.7% تا حدود 8% شما ریسک ریستنوز داشتین. برای همین هم است که خیلی از ما که CA میکنیم الان ما اینو پچ میزنیم که اون ریسک ریستنوز رو دیگه نداشته باشه. یه چیزی که مهمه میگه که majority of the risk associated with CAS stenting is realized within the peri-procedural period. یعنی 30 روز اول ریسک اصلی کرونیک استنوز هستش، بعد از اون موقع این ریسکا میاد پایین تر در مورد استنت و نوشته در 3 سال ریسکش با کس هست 6.6%، درصد که برای CA هست 5.4%. پس چرا حالا کس به درد میخوره؟ برای اینکه ریسک کس برای MI کمتر از CA هست. بنابراین جمع کل ریسکا نسبتا یکی هست، حدود 3% جمع. در 10 سال فالوآپ کرست نزدیک 7% از بیمارایی که کس داشتن و 5.5% اینه که CA داشتن ایپسیلت رو استروک کردن. پس بنابراین ریسک استروک در کس بالاتره، ولی اینجا فقط همه فوکوس روی استروک گذاشته، ولی اگر ریسک امای اضافه کنیم این دو تا گروه با هم برابر میشه. حالا کامپلیکیشن و منیجمنت کامپلیکیشناش.
موضوع ام آی رو فراموش نکنید. severe left main coronary artery disease، triple disease، و اگر شما نیاز باشه که حتما اینو تریت بکنید، میگه که اصلا مینیمال یا هیچ نوع بالون دایلیشن نکنید. چرا؟ به خاطر اینکه بردیکاردی و هایپرتنشن میده، بعد سکته بهتون میده. و بعد اگه کار یه ذره بکنید که خون به مغز برسه، بعد کار کبد یعنی قلبشو درست بکنید، بعد که درست کردین و بعدا میتونید برگردید و یه دونه استنتینگ بهتر انجام بدید. حالا میگه که اگر شما یه لارج تریتوری، یه چیز کلینیکی مهمه، میگه اگه لارج تریتوری اینفارکشن داشتین، میگه 6 هفته وایسین قبل از اینکه کراتید ریواسکولاریزیشن میکنه، چه کاس چه سی ای. از طرف دیگه اگه یه استروکی داشتین که میترسین بدتر بشه ولی کامل نیستش اینها، میتونیم اینو زودتر انجام بدیم. و یادتون باشه برای این کیسایی که استروکای کوچیک داشتن و هی دارن بدتر کرشنده بوده بدتر میدن، مثلا من 2 هفته مثلا یه زمان گذاشتم که از یه طرفی زیاد نزدیک نباشه، از یه طرفی که بعد ریپرفیوژن نده و همراجیک استروک نده و بدین تر، از طرفی هم پروتکت بکن که استروک دیگه نده. و این موضوع بالانس سختیه که معمولا کیس بای کیس. حالا اگر لارج استروک نداشتین ولی کرشندو تی آی ای داشتین، استروک نشده بود، شما 2 تا در از دفعه 2 تا 3 روز بعد از اینکه سیمپتوم داره میاد کرشندو تی ای، اینو میتونید ریواسکولارایز بکنید. حالا بسته به فاکتورهای مختلف میتونید کسب بکنید یا میتونید سی ای بکنید. پس بنابراین لارج استروک 6 هفته، کرشندو تی ای 2 تا 3 روز، a small stroke that is worsening 2 weeks. خب حالا direct carotid access دونه راجع به چیزهای مختلف صحبت کرده. خیلی به نظر من این تقسیم بندیش خوبه. میگه که اگه direct carotid access کردید، مسئله اصلی اینه که اینترنال جوگولار رو خراب نکنید. ما اتفاقا موقعی که رزیدنت بودیم یادمه یکی از این پی ای های دیپارتمان جراحی، یکی از مریضا رو که تو آی سی خودشون گذاشته بود اومده بود چیز بکنه، توش یه دونه سنترال سی بی ای آی جی بذاره، زده بود تو کاراتید گذاشته بود، بعد این رفته بود بالا، رسیده بود به این کروی که میکنه تو پیترس، اونجا گیر کرده بود که مجبور شدن بریم درش بیاریم. این کیس های جالبه. و کامپلیکیشن های دیگه دایرکت کاراتید اکسس تو گردن این ACDF، کرینال نرو مواظب باشید، ریکارد لارنجیال نرو، کرینال نرو 12 به خصوص اون بالا قرار گرفته. گای کاتتر پلیسمنت، گای کاتتر پلیسمنت یه موقعی میزنید رگو پاره میکنید که خب این خطرناکه. البته یه خوبی داره یه بدی داره که اگر بیرون اکستراکرینیال باشه حداقل تو گردنتونه و مسئله مغزی نمیده، و از طرفی چون نزدیک تریکیایی هست ممکنه تنفس رو دشوار بکنه و حواستون باید به تریکاستومی و اینتوبیشن و فری ایر باشه و ممکنه امرجنسی نیاز باشه تریک بکنینش. ECA امبولیزم یه چیز خیلی ریر. ECA امبولیزم هستش که اگر شما آناستوموز داشته باشید ولی ECA ICA ریسک برای کور شدن داره. و حالا چجوری ممکنه کور بشه؟ این 3 تا راه براتون نوشته. 2 تا راه که میدل منینجیال و سوپرفیشال تمپورال کولاترال میرن به، یعنی میدل منینجیال STA میره به افتالمیک آردری، مهمه. و یکی دیگه همون قسمت 3 نوشته رتروگرید امبولیزیشن through the ECA to ophthalmic. و حالا این بعد راجع به این بدونیم که بین ECA یا ICA و افتالمیک کانکشن هست. حالا اگر این اتفاق افتاد، اول ریسکش چقدر؟ معمولا نوشته حدود یک کمی کمتر از 2% کیسا هستش که سیمپتوماتیک هستن. اگر لاس آف ویژن آمد چه کار باید بکنیم؟ آنژیو رو ادامه بدید ببینید کجا گرفته. اگر که سنترال رتینال آرتری بود که خب خیلی بده، همون لحظه میتونید اینفیوژن آنتی پلیتد ایجنت تو افتالمیک آرتری ببرین. و اگر که یه مقدار امبولی اون فکر میکنین هست و فقط یه دونه نقطه، یه دونه امبولی، یه دونه ساده نیست، اینتراونس اپتیفیباتاتید
مصرف بکنید. دوزش هم براتون نوشته، تو 23 ساعت اینو انجام بدین و بعد ایجنت های انتی 2B و 3A هم میتونید استفاده بکنید که انشالله این از طریق مدیکال حل بشه. حالا امبولیک پروتکشن، خب ما اینو میدونیم که امبولیک پروتکشن دیوایس به ما کمک کردن، هم پروکسیمالش هم دیستالش، نشون داد که انراد نسبت به دیستال ریسک پری پروسیجر استروک رو کمتر میکنه. ترانسکرینال داپلر میتونید انجام بدید که تعداد امبولی رو بهتون نشون میده. مهمترین قسمت هایی که ریسک امبولی در طول ستنتینگ داره from highest to lowest are stent deployment, pre-dilation angioplasty and post-dilation angioplasty. اوکی. و یه سری هم سیستم های دیستال بالون پروتکشن سیستم اینجا نوشته پرکوسرچ هست، پروکسیمال هم که انراوت بود، اسمش شنیده باشین خوبه. گاید وایر مانیپولیشن، حتی دیفلیشن دیوایس هم ریسک امبولیک داره. بنابراین هر چیزی که در بلاد فلو تغییر ایجاد بکنه یا دیوار رو باز بسته کنه ریسک امبولیزم داره. اینترالومینال ترومبوسیس مهمه. سافت پلاک، یه جای لندینگ زون بد اگر شما دیستال داشتید پروکسیمال استفاده بکنید. یه چیزی که مهمه اینجا براتون مارک کردم، تیکه آخر حتما بخونید. dissection through the plaque with or without embolization is an inherent risk that is encountered when crossing a carotid lesion. اگه این carotid lesion میخواید کراس بکنید و تنگه و دایسکت میکنید ریسک خیلی بالایی داره. و حالا براتون توضیح داده که چیکار بکنید. میگه اگه نمیتونید کراسش بکنید مایکرووایر رد بکنید و اگر بعضی وقتا شما دایسکت میکنید به جایی که داخل لومن اصلی برین توی فالس لومن میبینین، بعضی وقتا میتونید توی لومن اصلی برین و اگر بعدن آنژیو کردین دیدید که یه دونه متریال خیلی توی در اون لول استنوسیس خون حرکت نمیکنه، بدونی که این دایسکشنه. و اگر کم بود و فلو لیمیتینگ نبود که فقط ابزرو میکنین و اگر بدتر بود استنت میکنین. پس اگر جای تنگی بود و شما مجبور شدین با یه گاید کاتر از این رد بشین، بعدش حتما یه دونه ران کانتراست بدید که دایسکشن نداشته باشه. اگه دایسکشن داشت، اگه کوچیک بود و فلو لیمیتینگ نبود که فقط ابزرو میکنه از بین میره، اگر فلو لیمیتینگ بود استنتش میکنین. این فحوای این قسمت. بعد آره میگه که اگه بالاخره یه جایی رسیده که هیچ جوری نمیتونید درستش بکنید، دیگه زیاد فشار نیارین. این قدرت شجاعت داشته باشید که بگید مریض اوله، جراح اول نیست، کارو تموم بکنید و بعد بفرستین برای CA. حالا این سری اتفاقات دیگه هم ممکنه بیفته. یه موقع فیلتر اصلا میره بالا و بعد حالا سیستم‌های راه‌های مختلفی هست برای فیلتر ریتریوال که بعد بدونید بگیرنش پایین و اگر این کارا رو نتونستین انجام بدین و این رفت، بعد تا یه کار باید بکنید که خون دیگه بالاتر نره، یه ذره فلورس بزنید، یعنی بالون بذارین اونجا و اگر نتونست هیچ جوری این بره بالا، بعد اوپن درش بیارید. carotid vasospasm توجه بهش داشته باشین. کینکینگ آرتری توجه بهش داشته باشین. معمولا اسپازم اتوماتیک بدون اینترونشن خودش درست میشه، ولی اگر فلو لیمیتینگ بدجور بود، خب شما باید راههای مختلف داره. انژیوپلاستی دارید، وراپامیل، پاپاورین و داروهای مختلف. انژیوپلاستی، خب انژیوپلاستی، پری دایلیشن انژیوپلاستی راجبش صحبت کرده، پست دایلیشن صحبت کرده، یه مقدار تکرار داریم اینجا میکنیم. راجب باز
پاراسیمپاتیک ریاکشن انژیوپلاستی هستش که دیوار کاراتید رو باز میکنه و باعث هایپوتنشن و برادیکاردیا میشه به خاطر کاراتید باروریسپتور که گفتیم که اتروپین فقط برای بریکاردی خوبه، گلوکوپریلات خوبه، یا اینکه برای هایپوتنشن هم فلوید و سیمپاتیک میمتیک. پست دایلیشن انژیوپلاستی بازم اینو یکی با های امبولیک فنومنون و سیویر باروریسپتور ریسپاند که اینو میدونستیم و بعض راجع به ریلیشنشیپ کراتید و کبج صحبت کرده و اینکه باید مواظب باشیم بیمار هایپوتنس نشه که سکته قلبی نکنه و stent associated complications. خب dual antiplatelet therapy 3 ماه، بعد lifetime aspirin و میگه که اگر اتفاق افتاد سابقه ترومبوسیس ریسکش کمه. حالا میگه که اگه ما به کاردیولوژی لیترچر کاردیولوژی بریم ممکنه شما ریسک دایسکشن و ترومبوسیس داشته باشید اگر که استندتون کاملا اکسپند نشده باشه یا اینکه لیت ترومبوز داشته باشین که اندازه استنتتون با رگتون نخونه. یعنی این هم خیلی مهمه که استنت درست باز بشه و اون سایزی که انتخاب کردین با رگتون بخونه. حساسیت ها abnormal endothelialization و یه چیزی خیلی مهمه است compliance با antiplatelet medication. subacute thrombosis تو پرکتیس خودشون معمولا میگه که دکتر دارو رو قطع کرده به خاطر دلایل اینجا میخواسته کبج بکنه و اونجا کلات کرده. دارو رو قطع نکنین تا اونجا که میتونین مگر اینکه یه اتفاق خاصی مثل اینجا باید بیفته. و این داستان 12 هفته برای دوتاش رو دوال و لایف تایم برای مونو مهمه. acute instant thrombosis راه های مختلف داره. TPA میتونید بدید یا اصلا میتونید ساکشنش بکنید همین بهش به endovascular aspiration. حالا complication related to protection device capture. حالا protective میخواید در بیارید dissection میتونید stent movement shearing of the filter device چیزایی که common sense طبیعیه. ادامه. حالا intracranial complication میتونید large vessel occlusion داشته باشین، emboli و hemorrhage و هر وقت شما دیدید که هیچ چیزی ایتیولوژیش تو گردنتون نیست و مریض نورولوژیکال دفیسیت داره، ایتیولوژی شما تو گردنتون نیست، راجع به اینتراکرینیال فکر بکنید. وقتی که لارج اوکلوژن داریم باید امیدیتلی ریکلایزش بکنید. اسپیریشن میتونید، ترومبولیتیک میتونید بکنید، بالون انژیوپلاستی میکنید یا استنت. همه این آرمامنتاریوم رو شما میتونید استفاده بکنید. اسپیریشن، استنت، انژیوپلاستی، مدیکال تریتمنت. حالا اگه خون ریزی داشتین سیستم هپارین رو باید ریورسش بکنید با پروتامین، فشار خون زیر 110 CT بکنید، بعد دوباره اگه استیبل بود بعد از 4 ساعت یا زودتر بستگی به بیمار داره. اگه لایف تریتنینگ بود که خب بر اساس استانداردهای هماتوم عملش میکنید و میگه بیشتر اینا 12 ساعت اول اکسپند میکنن، بنابراین مانیتورینگش بکن که اینو ما میدونیم و باید اون دوال رو قطع بکنیم. حالا دوال رو قطع میکنیم، از اون طرف اون کلات میکنه و این خودش یه پارادوکسیه که باید از کیس با کیس بهش توجه داشته باشیم. ریپرفیوژن اینجری، استنوز باز شده، خون زیادتر به مغز میرسه و هایپرپرفیوژن سیندروم ممکنه بگیرید و بعد خونریزی بکنه که اکثر اینا هم اینجا همونطور که ما فکر صحبتش کردیم خیلی از اینا به خاطر هموراژیک اینفارکشن هستن. یک بیمار از 90 تا با انوریسم و کاردیوستنوز راپچر کرده بعد از اینکه CAش کردن، یعنی حدود 1% ریسکش. حالا یعنی ما چه کار بکنیم به کاردیت استنوز و انوریزم؟ اینم با کیس با فرم انوریزم ریلیشنش با وسل و حالت بیمار تفاوت داره.
میگه که اینجا یه دونه سری گایدلاین داده، میگه که با بیمارایی که unruptured asymptomatic aneurysm کمتر از 6 میلیمتر دارن، میگه میتونین CAS انجام بدین، و اونایی که بالای 6 میلیمتر هستن میگه انوریسم اینو با هم انجام بدید. به نظر من بستگی داره، به خیلی فاکتورهای دیگه بستگی داره. سیستمی کامپلیکیشن، سیجر، MI، کانتراست ماتریال نوروپاتی صحبتش کردیم، کانتراست ماتریال الرژی. اگه سیجر داشتیم بچه‌ها، سیجر رو باید بدونید که سیجر رو باید بلافاصله بریکش بکنید، لورازپام 2 میلی گرم تکرار میکنید و بعدش هم سیستمیک فوسفنیتوئین یا فنیتوئین میدین، و اگر در ظرف چند دقیقه این استاپ نکرد حتما باید آماده اینتوبیشن باشید. این مسئله دیگه هم که مارک کردیم یه بار قبلا چندی بار راجعش صحبت کردیم. میگه که ریت آف MI در سفار 2.5% در یک سال بوده و چیزی که در کس کمتره با CA همین MI هستش که یادتون باشه من گفتم همش روی در قبلا راجع به پریپروسیجرال استروک در کس صحبت میگه که بیشتره تو کس تا تو CA، ولی در MI در CA بیشتر از کس. کانتراست آلرژی توجه داشته باشین. کانتراست نفروپاتی هم که صحبتشو کردیم، هایدریشن رو فراموش نکنید و یه مقدار مسائل برای این مقدار هایدریشن رو براشون توضیح داده و اگر در مسائل در کیسایی که مسئله کلیه‌ای دارن بغیر از اینکه هایدریشن میکنید از این لا آزمولر کانتراست ایجنت مثل آیو دیکسانول مصرف. نیو فرانتیرز. خب این راجع به کرادید استنوز بود. میگه نان آرتریوسکلروتیک کرادید آرتری دیزیز، dissection, fibromuscular dysplasia, carotid pseudoaneurysm, aneurysm, true aneurysm, acute carotid occlusion and intraluminal thrombosis. اینا رو چیکار بکنیم؟ خیلی خوب. dissection بعضی وقتا میتونه spontaneous باشه. آقا این کایروپرکتیکا خیلی به مردم صدمه میزنن. من هر وقت برای اینکه به اینا ریسپکت بکنم بیمارا میگم چیزی نمیگم، ولی واقعا اینها بیشتر فشار میارن، فکر میکنن که همه چی مایچه است، گردن رو به خصوص تو ورتبرال اذیت میشن. همه جا ریپورت شده، هم تو ایران هم تو خارج از کشور. خیلی مواظب باشید. تروماتیک هم که اصلا کسی که بدون بلاند تروما که اگه های انرژی کار تروما بوده من اتوماتیک همه اینا رو CTA میکنم. اگر که دایسکشن درجه‌های مختلف داره، کمتر از نصف 25%، 25 تا 50%، بیشتر از 50% اوکلوژن یا ترانسکشن یا سودانوریزم. این تقسیم بندی هستش و اونایی که زیر 25 هستن کانسرواتیو، از 50 به بالا میتونه استنتش بکنید و حالا و اگرم سودانوریسم یا اوکلود باشه که کارش نمی‌کنید، سودانوریسم هم باشه یا بالای 50% استنتش میکنید. اونایی که تصمیم میگیرید مدیکال تراپی بکنید بعد از مدتی این اپیتلیالایز میشه، ولی اگر در این مدتی که دارید کانسرواتیو منیجمنت با آنتی-کوآگولانت یا آنتی ترومبوتیک میکنید امبولیک تراپی که امبولیک ایونت داشت، میتونید این رو اندوواسکولار تریتمنت بکنید مثل استنت. این داستان دایسکشن. fibromuscular dysplasia جایی هستش که همین حالت بید مانند هستش، دایلیشن استنوسیس هست. این نینو بیمارا بعضی وقتا اگر دایسکشن نشته باشن ما تماشاشون میکنیم، ولی اگه دایسکشن داشتن بعد وقت و سیمپتوماتیک شدن تریتمنت میخوان. معمولا بالون آنژیوپلاستی تنهایی اثر نداره و باید اینا رو استنتشون کرد. کرادید سودانوریزم و انوریزم. یادتون باشه سودانوریزم دیوار درستابی نداره، انوریزم یه دیواری داره و بستگی به
کسایی اینجا نوشته به کسایی که سیمتوم دارن و enlarging lesion، به نظر من اگه سیمتوم هم نداشتین enlarging بود باید تریتش بکنین و compression. acute carotid occlusion بعضی وقتا شما ممکنه به خاطر یه دونه پیتنسی خوب سیرکولار ویلس سیمتوم نداشته باشید، توجه داشته باشین اونا رو باید چی کار بکنیم. بعضی وقتا باید نگاه بکنیم ببینید که شاید بستگی دارد. معمولا اونها ممکنه به عنوان سورس آف امبولیزم باشن و به خاطر همین همون رو بازش بکنیم. intraarterial thrombolysis, mechanical disruption of the clot و یا اینکه حتی توی اونا استنت بذاریم. intraluminal thrombosis ریسک خیلی بالایی برای استروک داره و ریسک سیروزش خیلی بالاست و اینجا نوشته 3 برابر ریسک مدیکال تریتمنت هست، پس بنابراین باید تریت بشه. اگر شما این رو میگه که 1 year risk for stroke for surgically and medically treated patients 16% سرجیکالی 25% مدیکالی، پس 9% ریسک ریداکشن داره اگر اینو درش بیاره. و وقتی که این داستان فلورس کامپلیت فلورس رو میده، اینو میگه که وقتی که داریم اینو درستش میکنیم فلورس بشه که وقتی این کلات چیزیش نره بالا و میتونید اونجا رو استنت بذارید under complete flow arrest. بعد اینجا میگه small stent tines از اونها که ریز هستن with low porosity که اونها ریز و ستیف هستن که این چیز کریتینگ نکنه، یعنی این کلات ها از وسط اینا نیاد بیرون. به این موضوع small stent tines که small stent تا ستیفه، large stent tines soft یعنی open cell. conclusion اینجا یه موضوع کلیدی نوشته، میگه که CAS complementary to CA هست. امروزه ما میدونیم که کامپلمنتری همچون هم نیست و این موضوع رو من میخواستم بهش توجه بکنید. سوال؟ خب کدام یک مورد مناسبی برای اند آرترکتومی کراتید در بیمار مبتلا به تنگی یک طرفه کراتید می باشد؟ یعنی کدام یک از این پایینی ها که الان ما سوالش رو میخوایم مطرح کنیم مورد مناسبی برای کراتید برای CA هست؟ گسترش پلاک تا بالای C2، گردن سفت و ریجید همراه با تنگی کراتید، وجود سابقه رادیوتراپی همراه با تنگی کراتید، تنگی یک طرفه در محل بایفرکیشن. تنگی یک طرفه در محل بایفرکیشن کاملا درسته. یکی از همکاران که نوشته بود، یه نفر نوشته وجود سابقه رادیوتراپی همراه با تنگی کراتید. سابقه رادیوتراپی کانترا ایندیکیشن سی هست. 2. تمام موارد زیر در درمان تنگی کراتید علامت دار، یعنی سیمپتوماتیک کراتستنوز کاندید مناسب عمل اندارکتومی هست بجز، یعنی همه اینا برای اندارکتومی CA خوبه بجز پلاک کاراتید کالسیفیسه که خودمون صحبت به اول کار کردیم بله خوبه. بیماران جوانتر که باز من گفتم این محل بحثه، وضعیت فانکشنال مناسبی قلبی بیمار که خب اینم برای جوانان خوبه. تورتوراسیتی قوس ایورت، تورتوراسیتی قوس ایورت برای کراتید اند آرترکتومی بهتر می باشد. خب پاسختون رو بدین. درسته. تورتوراسیتی قوس ایورت دوستان اگر باشه اون وقت کار استنتینگ رو سخت میکنه، پس برای من این CA بهتره. خب بعدی خب
رژیم آنتی پلاکت تراپی پس از انجام پروسیجر آنژیوپلاستی استنت و استنت گذاری کاروتید اکستراکرانیال چگونه است؟ میگه چجوری اینو تریت مدیکال بکنین. خب آسپرین برای 6 هفته و سپس قطع، آسپرین یا تیکلوپدین برای 12 هفته و سپس آسپرین برای تمام عمر، آسپرین همراه با تیکلوپدین برای 12 هفته و سپس آسپرین برای تمام عمر، آسپرین همراه با کلوپیدوگرل برای 6 هفته و سپس درمان تک‌داری برای تمام عمر. خب بفرمایید. بله دیگه، آسپرین با تیکلوپدین یا پلاویکس برای 3 ماه 12 هفته و سپس آسپرین برای تمام میشه جیم. آسپرین همراه با کلوپیدوگرل برای 6 هفته نیست، برای 12 هفته. اون دال که کسی که پاسخ 12 دالو داد، این 6 هفته رو توجه داشته باشین، نوشته 6 هفته. یعنی جیم و دال شبیه همه، فقط عملا شبیه همه، فقط اون جیم 12 هفته است، دال 6 هفته است. اول بعد 12 هفته باشه. قبلا 1 سال بود، الان شده کمتر شده. بسیار عالی. خب سوال و جواب، بحث در مورد این مبحث یا مباحث دیگه هم اوکی هست. خب دکتر احمدی میگن توضیحات سخت. بذارید من یه جمع‌بندی بکنم. ببینید این چپتر نسبتاً کامپلکس بود. بذارید من برای جمع‌بندی بکنم آسون بشه. ببینید کاراتید استنوزیس یا سیمپتوماتیک از علامت داره یا غیر سیمپتوماتیک. اونهایی که علامت دار و بالای 50% هستن ایندیکیشن جراحی دارد. فقط مقدار بنفیت ما هر چقدر که استنوز بیشتر میشه با سی ای سیمپتوماتیک برای کسایی سیمپتوماتیک بیشتره. یعنی برای اونایی که بالای 70% هستن بنفیتشون برای با سی ای بیشتر از اونایی که 50 تا 69 هستن. این از این. برای ای سیمپتوماتیک کاراتید استنوز که بالای 60% هستن ما بنفیت داریم. دوباره بنفیت اونایی که سیمپتوماتیک هستن و سی ای میکنن با اونایی که ای سیمپتوماتیک سی ای میکنن اونا بنفیتشون بیشتر. این از این. حالا داستان اینه که اینجا استنت چی کار میکنه؟ استنت هم در مقایسه با CA اینفریور معمولا نیست. ریسک پروسیجر استنت معمولا پری اپراتیو استروک، مال CA معمولا MI. ولی اگه اینا رو مقایسه با هم بتونیم به عنوان کلی ریسکشون نسبتا برابره. اینم از این. حالا وقتی که میخوایم استنت بکنیم باید ما یک نوع امبولیک پروتکشن دیوایس بذاریم. میتونیم این دیستال باشه، میتونه پروکسیمال باشه، یا میتونیم فلوارس بذاریم که خون حرکت نکنه و یه لوله بغلش بذاریم بکشیم بیاریم. اینم راههای ست راهشه. اوکی. حالا بقیه داستان فقط اینه که کامپلیکیشن های این چیه. میگه استنت وقتی کامپلیکیشن میده، مهمترین کامپلیکیشن یه دونه استنت استروک هست، به خاطر که امبولی میده. دیستال پروتکشن دیوایس میخواد، واسه همین یا پروکسیمال میخواد. کار دیگه ای که میکنه وقتی که شما استنت رو میذارید، چون این استنوزیس رو زیاد باز میکنه اونجا تیکه تیکه اسلاج میاد. یکی از کامپلیکیشن های دیگه اش هایپوتنشن و بردیکاردیه، به خاطر که نزدیک باروریسپتور هست، اونها استیمولیت میکنه وقتی دایلیت میکنی. و یه سری چیزهای دیگه که مثل دایسکشن، اینترالومینال ترومبوسیس و حتی آلرژی نسبت به استنت یا نسبت به کانتراست. خود کانتراست میتونه نفروپاتی بده، وارد رگ شدیم میتونه دایسکشن بده، معمولا رو فمورال میتونه دایسکشن بده، اونجا میتونه بهتون دایسکشن که داد یا خونریزی بکنه یا رتروپریتونال خونریزی بکنه روی بدین ترتیب. داستان کلیدیش این مسائله. وقتی هم که شما ریواسکولارایز کردید چه سی ای چه استنت، شما هایپرپرفیوژن سیندروم دارید و ریسک خونریزی و فشار خون نباید زیاد بالا ببرید. پس برای نورمو تنسیو نگهش دارید. این تقریبا کل داستان اینه. خیلی خب، بسیار عالی. فقط از حالا دارم بهتون میگم سعی بکنین همتون یک دونه کیس آماده بکنین. بعد از اینکه کار ما با این واسکولار تموم شد، یه جلسه انجام گذاشتیم، یه جلسه میخوام بذاریم بچه‌ها کیس‌ها رو از همه جای ایران بیارن ما بحث بکنیم.